توی دل کویر بی آب هندونه میکارن. باور میکنید؟ ممکنه فکر کنید شوخیه یا یک کلیپ اینترنتیه، ولی اینجا ما یه واقعیت 400 ساله رو داریم. اینجا چاله سنبک هستش، مجموعه ای از چاله هایی که نسل هاست به هم رسیده. روش ساده‌ای به نظر میاد. آب رو سمت بذر نمیبرن، بلکه بذر رو سمت آب میبرن. کشاورزا چاله میکنن طوری که تا حدود 1 متر به آب شیرین زیرزمین برسن. بعدش خاک خشک اطراف چاله رو میریزن توی داخل چاله تا رطوبت بهتر بمونه. از جمله کود کفتر یا همون فضولات کبوتر رو هم اضافه میکنن تا خاک جون بگیره. فاصله چاله ها 2 در 2 یا نزدیک هم درست میشه تا همدیگر رو محافظت کنن. بیشتر کشاورزای این کار بالای 40 سالشونه، چون جوونا کمتر حوصله این زحمت رو دارن. روندشون هم اینجوریه که کاشت معمولاً اوایل بهار انجام میشه و برداشت هم در تیر ماه. هر چاله چند بوته داره و بعضی از چاها هم که تا 500 متر هستن حدود 2 تن محصول میدن. حتی این هندونه ها خواص دارویی هم دارن. برای سنگ کلیه و دیابت هم مفیدن و نخوی ندارن. کار سخت و پرزحمتیه. باید قبل از طلوع آفتاب بیای و بوته ها رو تکون بدی، چون بادهای خراسان و طوفان‌های شن دائم تهدیدن برای اینکه ماسه ها چاله ها رو پر میکنن. الان میشه گفت که نسل جدید رفتن به شهرها، چون دهه 60 حدود 300 تا 400 چاله فعال بود، ولی الان حدود 100 تا احیا شده. خیلی از چاله ها رها شدن و زیر ماسه ها دفن شدن. این روش در سال 1396 در فهرست ملی میراث فرهنگی ناملموس ثبت شد. شاید فکر کنید این فقط یک ترفند محلیه، ولی پشت پرده‌اش دانش خاک، آب و تجربه نسل هاست. در ادامه با من همراه باشید، چون دقیق‌تر میریم سراغ ساخت چگونگی این چاله ها و حتی نگهداری ازشون و اینکه چرا اینقدر دوام آوردن. خب، یکم قبل گفتیم که اینجا یک قانون ساده ولی انقلابی وجود داره. این که بذر رو به سمت آب میبرن. این یک جمله نیست. این کلید یک صندوقچه 400 ساله است. یک راز باستانی. این دانش از سفرنامه‌های قدیمی به دست ما رسیده. جایی که مسافران با شگفتی از این روش‌ها نوشتن. تصور کنید قرن‌ها پیش یک نفر وسط این برهوت به جای نگاه کردن به آسمون برای بارون به زیر پاهاش نگاه کنه. اونها فهمیده بودن که کویر با تمام خشکی ظاهریش یک رودخانه مخفی رو هم زیر شنها پنهون کرده. این بزرگترین کشفشون بود. آب همیشه همونجاست، فقط باید راه رسیدن بهش رو پیدا کنی. این تومار 400 ساله که ازش حرف میزنیم یک کتاب نوشته شده و جوهری نیست، بلکه دانشیه که از سینه به سینه، از پدر به پسر مثل یک گنج خانوادگی منتقل شده. تجربه‌ای که بهشون یاد داده چطور زمین رو مثل یک نقشه بخونن و رگه‌های آب رو پیدا کنن. این یک فلسفه هوشمندانه در برابر محدودیته، یک نبوغ خالص در دل نیاز. اونها به جای جنگیدن با طبیعت و تلاش برای تغییر دادنش، یاد گرفتن که با خود طبیعت همکاری کنن و از امکانات پنهانش استفاده کنن. همین نسل ساده بهشون اجازه داد تا در خشک‌ترین نقطه آبدارترین میوه رو پرورش بدن. پس اون کشاورزای قدیمی فقط کشاورز نبودن، زمینشناس‌های تجربی بودن. کسانی که نقشه گنج پنهان شده زیر زمین رو از حفظ بودن و نسل به نسل منتقلش می‌کردن. این کار فقط یک تکنیک نبود، یک جهانبینی بود. دیدن فرصت در جایی که بقیه فقط تهدید می‌دیدن. و همین دیدگاه بود که باعث شد این سنت شگفت‌انگیز تا به امروز زنده بمونه. ولی این دانش باستانی و پیدا کردن محل آب فقط قدم اول این ماجرا بود. اصل داستان تازه از اینجا شروع میشه. با کلید خوردن یک پروژه مهندسی نفسگیر و یک عملیات عمرانی عظیم که در بخش بعدی مقیاس حیرت انگیزش رو با هم خواهیم دید. این پروژه مهندسی با تمام پروژه هایی که تا امروز دیدین فرق میکنه. اینجا خبری از ماشینالات غول‌پیکر، بولدوزرها یا جرثقیل‌های عظیم نیست. اینجا مهندسی یعنی قدرت بازو و اراده انسانی و صبر ایوب. عملیاتی برای حفر صدها چاله در دل کویر. چاله هایی که هر کدومشون مثل یک دهانه آتشفشان کوچیکیه که قرار رگه های زمین رو به هم برسونه. هر چاله نتیجه جابجایی هزاران تن شن و ماسه است. اونم فقط با نیروی انسانی. تصور کنید هفته ها تلاش بیوقفه زیر آفتاب سوزان. اونم فقط برای رسیدن به اون 1 متر آخر. اون خاک نمدار که بوی زندگی میده.
از دور که نگاه می‌کنی این منطقه شبیه به سطح ماه به نظر میاد. پر از دهانه‌های برخوردیه. زمانی حدود 400 چاله فعال اینجا نفس می‌کشید که به مرور زمان اکثرشون رها شدن و زیر طوفان‌های شن کم کم داشتن برای همیشه مدفون می‌شدن. اما در سالهای اخیر مردم دوباره برگشتن و حدود 100 چاله رو از زیر خاک‌ها بیرون کشیدن و احیا کردن. هر کدوم از این چاله‌ها یک بنای یادبود برای ستایش امید و سخت‌کوشیه. یه شاهکار مهندسی انسانی که بدون حتی یک قطره بتون یا فولاد ساخته شده. این چاله‌ها حالا آمادن تا میزبان بذرها باشن. ولی این خاک مرطوب کویری به تنهایی توانایی پرورش چنین میوه‌ای رو نداره. این خاک یک خاک فقیره و برای غنی شدنش به یک کیمیاگری نیاز داره. یک ماده ویژه‌ای اسرارآمیز که کشاورزا بهش میگن طلای سیاه کویر. ماده‌ای که در ادامه راز شگفت‌انگیز و منحصر به فردش رو با هم کشف می‌کنیم. این طلای سیاه یه ماده اسرارآمیزه. از برج‌های بلند کبوترخانه‌ها میاد. آره، درست شنیدید. فضولات کبوتر. ولی این یک کود معمولی نیست. این نتیجه یک انتخاب هوشمندانه و چند صد ساله است. کشاورزای اینجا فهمیدن که این کود یک معجون کامله. کودی که برخلاف فضولات دائمی دیگه ریشه جوانه حساس هندونه رو نمیسوزونه و در عین حال تمام مواد غذایی لازم رو به خاک فقیر کویر تزریق میکنه. اینجا بود که دیگه برج‌های باشکوه کبوترخانه‌ها فقط یک معماری زیبا نبودن. اونها در واقع کارخونه‌های تولید طبیعی و رایگان بهترین کود ممکن بودن. یک سیستم پایدار و چرخه‌ای بی‌نقص بین پرنده، انسان و خاک. هیچ ماده شیمیایی در کار نیست. همه چیز از دل خود طبیعت میاد. با ترکیب آب پنهان با طلای سیاه پرندگان. حالا بذر در این بستر غنی شده و مرطوب آماده شکوفایی میشه. میشه گفت که این بذر تمام عصاره‌های کمیاب زمین و آسمان کویر رو در خودش جمع میکنه و با خودش میوه‌ای رو به وجود میاره که انگار از یک دنیای دیگه اومده. یک میوه 100% ارگانیک با طعم و خواصی که هیچ جای دیگه دنیا پیدا نمی‌کنید. این ترکیب منحصر به فرد محصولی رو خلق میکنه که بیشتر از یک میوه است. در واقع خود مردم محلی به این هندونه به چشم یک دارو نگاه میکنن. ولی چرا یک هندونه باید اینقدر خاص باشه که بهش بگن داروخونه طبیعت؟ جواب این سوال در خواص شگفت‌انگیز این میوه پنهون شده. خواصی که در ادامه با هم کشفش میکنیم. مردم اینجا بهش میگن دارو چون واقعاً یک داروه. راز اصلیش در ترکیبات منحصر به فردشه. این هندونه برای کسانی که از قند بالا یا بیماری دیابت رنج میبرن یک انتخاب عالیه و برای پاکسازی کلیه‌ها و کمک به دفع سنگ کلیه شهرت عجیبی داره. برخلاف هندونه‌های بازاری که اغلب باعث نحف میشن، این میوه به طرز شگفت‌انگیزی سبکه. انگار طبیعت خودش اون رو برای بدن انسان تنظیم کرده. برای همین شاید ظاهرش به زیبایی هندونه‌های شهری نباشه. پوستش ممکنه کمی ضخیم‌تر و خطوطش نامنظم‌تر باشه. حتی شاید اون شیرینی هندونه‌های بازاری رو هم نداشته باشه. میشه گفت که طعمش یک شیرینی ملایم و اصلیه. طعمی که از دل خاک پاک کویر میاد. این محصول یک میوه لوکس نیست، یک ضرورت سلامتیه. به همین دلیله که قیمتش از بقیه هندونه‌ها بالاتره و مردم برای خواص درمانیش حاضرن هر هزینه‌ای رو پرداخت کنن. و اینجاست که ارزش میوه به رنگ و اندازش نیست، به اصالت و پاکیشه. یک گنج واقعی که از ترکیب آب خالص، خاک بکر و کود طبیعی به دست اومده. اینجا هر هندونه شناسنامه سلامت و طبیعت منطقه رو با خودش حمل میکنه. ولی این محصول معجزه آسا، این داروخونه طبیعی خیلی راحت به دست نمیاد. پشت هر کدوم از این میوه ها یک نبرد تمام عیار و روزمره پنهان شده. یک مبارزه نفسگیر که قهرمانانش کشاورزهای همین منطقه هستند. اینجا جنگ هر روز صبح قبل از طلوع آفتاب شروع میشه. قهرمانان این داستان کشاورزهایی هستند که قبل از بیدار شدن خورشید در زمین حاضرن. سلاحاشون بیل و دستهای پینه بسته‌شونه و دشمنشونم خود کویره. خورشیدی که از ساعت 8 صبح به بعد دیگه شوخی نداره و هر جنبنده‌ای رو زیر زمین از بین میبره. و بادهای بیرحمی که از راه میرسن و تلاش میکنن تا همه چیز رو دوباره زیر خودشون دفن کنن. اینجا بزرگترین مبارزه با شنهای روانه. هر روز باید بیان و بوته‌های جوان رو از زیر لحاف‌های شن و خاک بیرون بکشن. باید اونها رو تکون بدن تا نفس بکشن. وگرنه زیر آفتاب ظهر پخته و خفه میشن.
این یک کار تمام وقت و طاقت فرساست، یک مراقبت شبانه روزی. هر بوته مثل یک سرباز در خط مقدمه که باید هر روز نجاتش داد. اینجا تسلیم شدن یعنی دفن شدن برای همیشه. صبر و سماجت تنها راه پیروزی در این نبرده. ولی این جنگجویان خستگی ناپذیر حالا با یک دشمن جدید و بسیار خطرناکتر هم روبرو شدن. دشمنی که از جنس شن و طوفان نیست، بلکه از جنس فراموشیه. خطری که این میراث چند صد ساله رو تهدید به نابودی کامل کرده. در ادامه خواهیم دید که چطور این گنجینه در سکوت داشت برای همیشه مدفون میشد. این دشمن جدید فراموشی بود. با شروع دهه 60 و تب و تاب زندگی شهری، نسل جدید دیگه حاضر نبود که این جنگ نابرابر و هر روزه رو با کویر ادامه بده. کار در شنزارها سخت بود و درآمدش هم ناچیز. میشه گفت که کشاورزی در این چاله‌ها کم کم داشت به یک خاطره دور تبدیل میشد. چاله‌ها یکی یکی زیر طوفان‌های بیرحم شن داشتن برای همیشه دفن میشدن. از اون 400 چاله باشکوه شاید کمتر از 10 تاش به سختی نفس میکشید. یک گنجینه کامل از دانش و تجربه در سکوت در حال احتضار بود. انگار این آخرین فصل از یک افسانه 400 ساله بود. داستانی که داشت برای همیشه از حافظه تاریخ پاک میشد. درست در لحظه هایی که نفسهای این سنت به شماره افتاده بود، یه اتفاق همه چیز رو برای همیشه تغییر داد. یک دست از غیب رسید و این گنج رو درست قبل از مدفون شدن بیرون کشید. میشه گفت که یه مهر رسمی یا شاید هم یک اعتبار ملی. این میراث کهن داشت آماده میشد تا به نام ایران در تاریخ ثبت بشه. و میشه گفت که این ثبت شدن فقط یه اسم روی کاغذ نبود، بلکه نقطه عطفی بود که این گنجینه مدفون رو دوباره به زندگی برگردونه. اون دست غیب یک تاریخ مشخص داشت. سال 1396 خورشیدی. در این سال روش کاشت هندونه در چاله سنبک در فهرست ملی میراث فرهنگی ناملموس کشور ثبت شد. این یک اتفاق ساده نبود، یک زلزله فرهنگی بود. انگار برای این گنجینه 400 ساله یک شناسنامه رسمی صادر شده بود. این ثبت ملی یک موج بود. موجی که خبرش در شهر رو پیچید و نگاه همه رو دوباره به سمت این چاله‌های مدفون برگردوند. کاری که تا دیروز مایه زحمت و نماد گذشته بود، حالا تبدیل به مایه افتخار شده. اینجا بود که نسل جدید ارزش واقعی این میراث پدرانشون رو درک کرد. با این کار این چاله‌ها دیگه فقط یک زمین کشاورزی نبودن، بلکه یک سند هویت ملی بود. کم کم صدای بیل‌ها دوباره در سکوت کویر طنین انداز شد. مردم برگشتن تا چاله‌های بزرگ خفته رو دوباره بیدار کنن. میشه گفت که بیش از 100 چاله دوباره از زیر خروارهای شن بیرون کشیده شد. این دیگه فقط یک کشاورزی برای امرار معاش نبود. این یک قیام برای احیای هویت بود. کشاورزها حالا فقط کارگر نبودن. اونها پاسداران یک میراث ملی بودن. ولی آیا این بازگشت باشکوه، این تلاش و این افتخار ملی نتیجه هم داد؟ آیا این زمین کویری بعد از سالها دوباره حاضر بود محصولش رو به این کشاورزها هدیه بده یا نه؟ جواب این سوال در فصل برداشت مشخص میشه که در ادامه با هم خواهیم دید. وقتی فصل برداشت میرسه، لحظه مهود هم همراهش فرا میرسه. با گرمای نفسگیر اوایل تیر ماه، کشاورزها قبل از طلوع آفتاب با دلهوره شیرین به سمت چاله ها میرن. زیر سایه برگ های پهن اونها رو میبینن. هندونه های کویری مثل گوهرهای سبز روی شنهای داغ آرامیدن. شاید ظاهرشون به زیبایی هندونه های بازاری نباشه. شاید حتی شیرینی دلچسبی هم نداشته باشن. ولی راز این میوه ها در طعمشون نیست، در خاصیتشونه. یک داروی طبیعی بدون ذره‌ای مواد شیمیایی. محصولی که همه میدونستن برای سنگ کلیه و دیابت مثل معجزه عمل میکنه. بعد از این کار خبر برداشت محصول مثل باد در شهرها میپیچه. مشتری‌ها از راه دور و نزدیک خودشون رو به این چاله ها میرسونن. اینجا دیگه بحث چونه زدن سر قیمت نیست، بحث پیدا کردن یک گنجه. میشه گفت که تمام این محصولات در یه چشم به هم زدن فروخته میشه و این برای مردمان و کشاورزان اونجا یه پیروزی محسوب میشه. اثبات اینه که این میراث کهن هنوز هم زنده و ارزشمنده. با این کار اونها نه تنها محصولشون رو میفروشن، بلکه غرور و هویتشون رو هم دوباره به دست میارن. آیا این موفقیت تضمینی برای آینده هم میشه؟ آیا نسل‌های بعدی هم حاضر هستن که این راه سخت رو ادامه بدن؟ در آخر این ویدیو به این سوال مهم جواب میدیم و سرنوشت نهایی این سنت رو با هم میبینیم. پیروزی شیرینه، اما داستان هنوز به پایان نرسیده.
این میراث کهن حالا به یک دوراهی سرنوشت ساز رسیده. یک راهش بازگشت به فراموشی و دفن شدن دوباره زیر شنهاست و راه دیگرش پذیرفتن این هویت سخت ولی با شکوه. آینده این چاله ها دیگه دست طوفان‌های بیرحم کویر نیست، بلکه در دست اراده نسلی هستش که امروز قصه اونها رو میشنوه. این که آیا نسل جدید پاسدار این گنج خواهد بود یا نه؟ این تصمیمی هستش که سرنوشت این افسانه رو زنده نگه می‌داره. این داستان شگفت‌انگیز یک افسانه یا خیال پردازی نیست، بلکه یک واقعیت مستنده که در تاریخ این سرزمین ثبت شده. برای اینکه خودتون این واقعیت رو لمس کنید، ما لیست تمام منابع معتبر رو در توضیحات ویدیو قرار دادیم تا خودتون برین از نزدیک ببینید. ما در این کانال به دنبال کشف همین داستان‌های واقعی و پنهان هستیم. پس اگه شما هم شیفته این ماجراها هستین، با سابسکرایب کردن، لایک کردن و روشن کردن اون زنگوله معروف ما رو در این مسیر هیجان انگیز قدرتمندتر از همیشه همراهی می‌کنید. نظرات شما سوخت ما برای ساخت ویدیوهای بعدیه. پس حتما یادتون نره و برامون کامنت بذارید. ازتون ممنونیم که تا پایان این داستان با ما همراه بودید. تا سفر دیگه‌ای به قلب ماجراها، همیشه کنجکاو و جستجوگر باقی بمونید. ارائه شده توسط کانال یوتیوب آنچه گذشت.